امروز ما در این ویدیو میخوایم به یک مبحث مهم تاریخی بپردازیم و اون اینه که اصلا تاریخ چیه یا به طور واضح تاریخ چیست. مباحث مطرح شده در این ویدیو از کتاب تاریخ و تاریخ نگاری نوشته دکتر احمد تاجبخش می باشه. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. اگر محتوای این کانال رو دوست دارید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. کلیه فعالیت‌های انسان در گذشته و بررسی آن به وسیله محققان که اغلب ممکن است نتیجه آن برخلاف حقیقت باشد مفهوم کلمه تاریخ است. ولی مورخان برای تاریخ تعاریف دیگری نیز قائل شدند که اغلب با یکدیگر اختلاف دارد. موضوعی که بیشتر مورد بحث مورخانه اینه که آیا علم تاریخ در نوع خود از سایر دانش‌ها متمایزه یا به یکی از علوم شناخته شده شباهت داره؟ آیا علم تاریخ با سایر علوم ارتباط داره و اگه داره تا چه حدودیه؟ بعضی تاریخ را جز رشته‌های نظری می‌دونن و بعضی معتقدند که تاریخ علمی است که علوم دیگر از جمله جامعه شناسی، خط شناسی، باستان شناسی، زمین شناسی و جغرافیا و غیره در خدمت اونه. ویل دورانت عقیده داره تاریخ وقایعیه که در گذشته روی داده و یا آنچه که از اون وقایع ثبت شده است. تاریخ به صورتی که نوشته شده با تاریخ حقیقی اختلاف داره، چون بیشتر مورخان وقایع استثنایی یا وقایعی که به نظر خودشون جالبه رو مورد بررسی قرار میدن. ویل دورانت ادامه میده که تاریخ هم صنعت، هم هنر، هم فلسفه است. صنعت چون حقایق رو از غیر اون جدا میکنه. هنر چون به مطالب آشفته نظم و ترتیب میده. فلسفه برای اینکه در جستجوی دورنمای آینده و در صدد روشنگری اندیشه هاست. چارلز اومان مورخ انگلیسی معتقده که تاریخ عبارت از یه سلسله حوادث و وقایع جالبی که مورخ باید با عبارات شیرین و دلچسب به شرح اون بپردازه. ولی باید توجه کرد که بین واقعه نگاری و تاریخ واقعی تفاوت‌های زیادی وجود داره. واقعه نگار درباره یک حادثه فقط توجه به شرح حادثه و تاریخ وقوع حادثه داره، در صورتی که محقق تاریخ باید درباره علل پیدایش واقعه و نقش نظام تاریخی اظهار نظر کنه و با توجه به مسائل اجتماعی و اقتصادی زمان نتایج حاصل از رویدادهای تاریخی رو به دست بیاره. گوردن چایلد عقیده داره که بسیاری از اوقات تاریخ جریان خودش رو تغییر میده و ادامه میده که این نظر خیلی منطقی نیست، زیرا ما درباره جریان تاریخ به نظر خود حدسایی میزنیم و هر وقت خلاف اون وقوع پیدا کرد میگیم که تاریخ جریان خودش رو تغییر داده. ولی شاید امروز بتونیم بگیم که سیاست‌های استعماری کشورهای قدرتمند بنابر مصالح سیاسی و اقتصادی خودشون مسیر طبیعی تاریخ رو به میل خودشون تغییر میدن. توسیدید عقیده داره که تاریخ دارای یک مسیر دایره‌واره، یعنی رویدادها دائما تکرار میشن و همون نتایج قبلی رو در پی خواهند داشت. اگر این نظر صحیح باشه با آگاهی از گذشته میتوان آینده رو پیش بینی کرد. گوردن چایلد عقیده داره که انسان سازنده تاریخ خودشه و این امر تحت شرایط معینی که زاییده محیط و شرایط زمان و مکانه انجام میشه. البته مسائل اقتصادی نقش مؤثری در این سازندگی دارن. گوردن ادامه میده که در دوره رنسانس تاریخ عبارت بوده از نتایج اعمال انسانها و پایه آن امور سیاسی و جنگ‌ها بوده و بیشتر منظور از تدوین آن آموزش حکمرانان و سیاستمداران در اداره مملکت بوده. در اواخر قرن 16 با این نظر که تنها جنگ و سیاست زمینه اصلی تاریخ است مخالفت شد و بررسی افکار عامه و زندگی افراد جامعه مورد توجه قرار گرفت و کم کم مردم عادی در کنار سلاطین و رؤسای مذهبی به صحنه تاریخ راه یافتند. اگر محتوای این کانال رو دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید
لایک و کامنت هم یادتون نره. هنری توماس باکل عقیده داره که اختلاف آب و هوا و شرایط اقلیمی بین انگلستان و یونان و ایران و مصر و چین باعث پیدایش اختلاف در تاریخ تمدن و فرهنگ این سرزمین ها شده و در حقیقت وضع آب و هوا و شرایط زندگی رو فقط در سیر تمدن های کشورها مؤثر دانسته. ولی این سوال پیش میاد که اوضاع جغرافیایی قلمروهای مذکور نسبت به گذشته تغییر زیادی نکرده. پس چرا سرزمین هایی که در دوره‌های گذشته پیشرو تمدن و در اوج ترقی بودند امروز اغلب آنها از قافله تمدن عقب افتادند؟ و در عصر حاضر ما می‌بینیم که از لحاظ فرهنگی بین مصر و ایران و یونان با غرب تفاوت بسیاریه. البته عامل جغرافیایی نقش مهمی در پیدایش تمدن‌ها داره، ولی نباید یک موضوع رو فراموش کرد که تنها وجود سرزمین‌های مساعد باعث ایجاد تمدن و پیشرفت نمیشه، بلکه فعالیت و میل به پیشرفت نیز باید وجود داشته باشه. دکتر زرینکوب در کتاب تاریخ در ترازو می‌نویسه تاریخ دیگر حدیث امروز نیست، حدیث دوام و استمرار و حدیث فرداست. مورخ باید بیشتر توجه کند که انسان‌ها چگونه زیستند، نه اینکه چطور مرده‌اند. ویکو فیلسوف ایتالیایی در کتاب پایه‌های علم جدید درباره طبیعت کلی ملل می‌نویسه که پیشرفت بشر اجتناب ناپذیره، ولی گاهی ممکنه کند بشه یا متوقف بشه. گیبون هم عقیده داره که موضوع اصلی تحقیقات تاریخی جنگ‌ها و اداره امور اجتماعیه و تاریخ جز شرح جنایت‌ها و بدبختی‌ها و حماقت‌های مختلف چیزی دیگری نیست. ژاک آردوئن مورخ فرانسوی همه آثار و نوشته‌های تاریخی یونان و روم رو مورد تردید قرار میده و همه رو ساخته و پرداخته راهبان قرون وسطا میدونه. چیدر دانشمند آلمانی عقیده داره که مورخ گذشته رو میآفرینه و گذشته‌ای که مورخ بازسازی میکنه کاملا با واقعیت تطبیق نمیکنه، زیرا منابعی که در اختیار محقق کافی نیست. فردریک انگلس می‌نویسه تاریخ چیزی جز فعالیت‌های مستمر انسان نیست که با آن هدفش رو دنبال میکنه و هر کسی به طرق مختلف به دنبال هدفش میره. ژان پل سارتر عقیده داره که تاریخ عبارت است از اراده انسان‌ها که به صورت عمل در میآید و هرچه انسان‌ها بخواهند و بتوانند خواهد شد. ویل دورانت عقیده داره تاریخ اقتصادی انسان‌ها شامل 3 مرحله‌ایه: دوران شکارورزی، دوران کشاورزی و دوران صنعت. و در هر مرحله آداب و رسوم و قوانین اخلاقی با یکدیگر متفاوته. در دوران شکارورزی انسان آماده جنگ و جدال با حیوانات و یا نزاع با دیگران بر سر خوردن شکار بود و چون به پیدا کردن غذا برای روزهای دیگر اطمینان نداشت، بیش از اندازه می‌خورد و کم کم حریص گردید. به طور خلاصه جنگاوری، درنده‌خویی و میل به تجاوز به حقوق دیگران از مشخصات اخلاقی این دوره است. در عصر کشاورزی، کوشش و فعالیت و صرفه‌جویی و همکاری بیشتر مورد توجه قرار گرفته و کم کم تشکیل خانواده و داشتن زن و فرزند و مراقبت از مزارع انسان را مجبور به سکونت کرده است. در دوران صنعت، کار خارج از خانه زنان مورد توجه واقع شد و نظام خانواده تا حدودی متزلزل گردید و همه برای به دست آوردن ثروت بیشتر کوشش نمودند و زندگی جنبه مادی به خود گرفت که هنوز هم چنین وضعی وجود دارد. کارل مارکس می‌نویسه تاریخ عبارت است از اقتصاد جامعه و رقابتی است میان دستجات و طبقات مختلف برای به دست آوردن غذا، پوشاک، سوخت و زندگی بهتر که همه ریشه اقتصادی دارند و به طور کلی انقلابات و نهضت‌های اجتماعی هم ریشه اقتصادی دارند. کارل یاسپرس در کتاب آغاز و انجام تاریخ می‌نویسه که انسان در ادوار مختلف تصویری از تاریخ برای خودش ساخته. ابتدا تصویرهای اسطوره‌ای که مربوط به پیدایش خدایان و بعد تصاویری به صورت نفوذ و تأثیر اراده خداوند در پیدایش وقایع و حوادث و به طوری که قبلا نیز اشاره شد انسان بیشتر جریان تاریخ را متکی به عقاید مذهبی و اراده خدایان می‌دونسته. اما از زمانی که تحقیقات تاریخی بر پایه علمی و تجربی و اسناد و مدارک استوار میشه، تصورات قبلی ضعیف میشه و گاهی از میان میره. بعضی از مورخان عقیده دارن که تاریخ نه پیوستگی داره و نه نظام معین،
و معتقدند که مورخان هستند که برای تاریخ مقصود و هدف معین پیش بینی می‌کنند. تاریخ آنطور که روی داده نوشته نشده، فقط تعبیرات و تفسیرات ماست که تاریخ نامیده میشه و پر است از اشتباهات عمدی و غیر عمدی که بیانگر تعصب‌های مذهبی و ملی است. تاریخ که بیشتر در موردش صحبت میشه تاریخ جنایات بین‌المللی و کشتارها و تجاوزها و قتل و غارت‌هاست، در حالی که تاریخ باید سرگذشت واقعی تمام افراد یک جامعه باشه. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر محتوای کانال رو پسندیدید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیو را لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری را از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیو بعدی.